از اینکه تنهات میذارم متاسفم، اما یادت نره حرفامو. همیشه زخماتو بپوشون، از چشم معشوق، رفیق، همسایه، خواهر، برادر. چرا که هر وقت بخوان دست تو زخمات میذارن، هر وقت بخوان با همون زخما تو رو از پا در میارن. یادت نره هر شب بهت شب بخیر میگم و بدون شب بخیرم هیچ وقت یادم نمیاد که خوابت برده باشه. یادم وقتایی که نبودم هر وقت بهت زنگ میزدم میگفتم چیکار میکنی؟ میگفتی عکس تو گرفتم جلوم و دارم باهات حرف میزنم. وقتی حرفام تموم میشه عکس تو میزنم زیر بغلم و قلط میزنم روی تشک و سرمو میذارم رو بالشت و زار زار گریه میکنم تا گریه هامو نشنوی. میدونم باورت نمیشه، اما من تو رو تو نبودناتم بغل میکنم. من تو رو نفس میکشم، من تو رو زندگی میکنم. میون دستات 1000 بار تو تنت جون میدن. ای کاش میدونستی که از میون لباسهای تنتم به تو نزدیکترم. عادت کردم. زمان به هم دلتنگی رو از تو گواهی داد. همه اونا رو شمردم، ثانیه هاشو میگم. برای رسیدن به تو تقویم لعنتی رو روز به روز میخونم و خط میزنم روزهای بدون تو رو. باور کن میخوام دریای فاصله میونمون رو خفه کنم. شاید که بینمون اندازه یه تار مو فاصله رو حس نکنم. هرچند من معتقدم که عشق باید از ته دل باشه، وگرنه چشم که هر دفعه یکی بهترش رو میبینه. موندگاری یه رابطه میدونی کجاست؟ اونجاست که مشتاق هم باشی نه محتاج هم. من دیدم تو محتاج منی، تو مشتاق من نبودی لامصب. تو مشتاق من نبودی. تو میدونستی جونم به جونت بنده. تو میدونستی بعد تو دیگه عاشق نمیشم. تو میدونستی هر شب تو تنهاییام خودمو بغل میگیرم و تموم فضای خالی زندگیمو هر میکشم. اینا رو میدونستی. خیلی چیزای دیگه هم میدونستی. مثلا همین که خیلی وقتا برات ناز میکردم، قهر میکردم، ولی هیچ وقت توجهی نکردی. دلم فقط یه توجه خاص میخواست، محبتی از جنس همونی که خودم به تو دادم. ولی ندونستم، هنوزم ندونستم چرا اینا رو نفهمیدم. بارها بهت گفتم دلم رفتاری رو میخواد که معلوم کنه دلتنگمی. دوستم داری. بارها بهت تاکید کردم روی حباب خاطره نمیتونم بسازم. هر وقت می اومدم پیشت قبلش کلی حرف داشتم و برا گفتن، کلی ذوق داشتم برای اینکه حرفامو میخوای بشنوی، کلی عجله برای رسیدن به تو. ولی نمیدونم چرا اون روز که داشتم با کلی ذوق و شوق می اومدم تا برات حرفامو بزنم و تو بشنوی، وقتی به تو رسیدم تو رفته بودی. نمیدونم چرا، ولی از همه اون چیزا فقط رفتن تو ذهنم مونده.
تو نمیدونی یا میدونستی و نخواستی بفهمی. انقدر دوست دارم که خودم هم نمیدونم چرا انقدر دوست دارم. هر بار که میپرسم از خودم چقدر، به خودم میگم شاید قطعه دریا. بعد میگم وایسا حساب موجاشو نگه دار. پاییز از کجا میدونه هر بار چند تا برگ از دستش در میره؟ ابرا چه میدونن چند تا قطره باریدن؟ خورشید مگه یادش میمونه چند بار طلوع کرده؟ من چطور میتونم بگم تو رو چقدر دوست دارم؟ چرا نفهمیدی اینا رو؟ تو شاید نتونی ناز منو بکشی، آره، شاید نتونی مثل بقیه دلبری کنی برام، یا شاید اصلا نمیتونی معنی دوست دارم رو بفهمی. اما من آدمیم که دوست دارم لامصب. من دوست دارم. دوست دارم به حرف نیستش که آروم جونم، به عمل کردنه. یه بار نشد تو خودتو به من ثابت کنی. اگه دوست دارم به حرف بود که تا دلت بخواد میون این همه جماعت عاشق وجود داره، روزی 1000 بار از 1002 زبون دوست دارم و دارم میشنوم. وقتی به عمل که میرسه، خیلی از اون آدمایی که جمله دوست دارم و به هم گفتن همشون جا میزنن. تو چرا جا زدی؟ تو که دیدی دنیامو به پات گذاشتم. تو چرا بی معرفت؟